این موضوع خودارضایی و زودانزالی که مدت ها بود که میخواستم در رابطه باهاش صحبت بکنم، به هر حال حسش اومد. من در کارم همیشه حس اون کار خیلی برام مهمه و اینکه من کاری رو انجام بدم که دوست دارم. یکی از دوستانم گفتش که بگو جق، نگو خودارضایی. خب منم گفتم هر دوتاش استفاده میکنم. شما با این بحثی رو که ما انجام میدیم فکر نکنید که همه موضوع رو حلش میکنید، بلکه ما سعی میکنیم که یه نقطه آغازی باشه که در این رابطه ها راحت صحبت بشه و خیلی خوبه که اصلا هر کسی نظراتشو بگه و من هم اومدم امروز نظراتمو در این رابطه بیان کنم و به این معنام نیستش که تمام، یعنی شما باید قبول کنید، بلکه میشنوید. از طرفی هم مسائل روانی هم اینو هم به شما بگم، مثل یک قرص نیستش که یه قرصی رو به شما میدیم، وقتی هم که این قرص رو دادیم خب حالا مثلا سردردت کاهش پیدا میکنه، اینجوری نیست، بلکه یک نگرش دید شما رو وسیع تر میکنه به رفتارهای خودتون، به دیدگاه‌های خودتون. و هر چقدر که انسان معرفتش و بینشش نسبت به کارها عمیق‌تر بشه، به دیدش وسیع‌تر بشه، رفتارهاش هم درست‌تر میشه و لذتش هم از زندگی بیشتر میشه. توی این رابطه ها توی اینستاگرام و کانال‌های تلگرام خودم یه دو تا کلیپ گذاشتم، یک بحثی در رابطه با خودارضایی که اونجا البته اساساً این مسئله رو کلیپ 47 دقیقه‌ایه که در رابطه باهاش برخورد شده و دوستانی که اگه اونو نگاه کرده باشن یعنی الان میتونن این بحثا رو با همدیگه بهتر پیش ببرن. بعد یکی هم در رابطه با دیلدو گذاشتم، وسیله‌ایه که به هر حال برای خودارضایی و اینها، ولی اینو در رابطه با روان درمانی به شما خواستم بگم که یه پروسه است. این یادتون باشه، شما شاید برای اینکه حتی یک رفتار خودتون رو تغییر بدید، در جهت لذت بیشتر بردن تصحیحش بکنید و جهت بهش بدید، شاید ماها باید روش کار کنید. و اینو بدونید که مسئله روان درمانی یک مسئله در واقع دراز مدته. ما نمیتونیم یه چیزی که مثلا سالها توی مغز ما کردن، حک کردن و تمام اینها رو از کوچیکی به ما یاد دادن، ما اینها رو بیاییم یک دفعه تغییرش بدیم. اولین مسئله ای که در رابطه باز خودارضایی و جرق میخوام بهتون بگم اینه که هیچ کسی نیستش که تو این رابطه این کار رو نکرده باشه، یعنی در واقع یک بخشی از مرحله تکامل و اصلا مرحله رشد انسانه. چون خیلی برای من سوال کردن خودارضاییمون رو میخوایم ترک کنیم و چیکار بکنیم، من میخوام اینو بگم بهشون که دوستان سعی نکنن به خودشون تحمیل کنن که خودارضایی نکنن، بلکه اینو توی وجود خودشون اکسپت کنن، بگن این یه مرحله ای از منه و این کاریه که من میکنم. چون شما هرچی بیشتر با خودتون مبارزه بکنید که این کارو نکنید، بدن شما یه مکانیسم دفاعی درش به وجود میاد که مقابل این وای میسته. این کار رو انجام بدید، فیدبک منفی رو میبینید بدن شما، چون اون چیزی نیست که فقط شما خودآگاهید. ببینید ما همیشه در رابطه با خودآگاه و ناخودآگاه مثل یه کوه یخی در نظر بگیرید که این بالا شما میبینیم، ولی اون قسمت عظیمی که زیر این کوه هست اون ناخودآگاهه. ناخودآگاه در وجود ما خیلی چیزا تأثیر میذاره، بنابراین شما باید یه کاری بکنید که با وجود خودتون، با اون چیزی که حسی که یک دفعه ناخودآگاه در وجود شما ایجاد میشه مبارزه نکنید تا بتونید اونو در یک جایی سمت و سو بدید. پس هی سرکوب نکنید و بگید ای وای گناه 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 گناه. این گناه و اینها بدتر میکنه، باعث میشه که شما به خودتون بیشتر ضربه بزنید. این یه مسئله. دوم این که اینو به عنوان یک مرحله ای از رشد خودتون بشناسید. بدونید که خود انسان
وقتی که میخواد که خودش رو بشناسه، خب باید میخواد در یه مراحلی حتی از کوچیکی بچه ها خودارضایی داشتن. من خودم یادم از 3-4 سالگی میرفتم زیر تخت این کارو میکردم، فقط میدونستم یه چیزی زشته، به خاطر اینکه تو بچه از اطراف متوجه میشه محکومش میکنم، مثلا فرض کن مادر یا فلان یا نمیدونم مادر بزرگ زشته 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 زشته. ولی هر موقع شما یه بچه ای هم میبینید، کسی هم میبینید، کلمه زشته زشته رو در این رابطه نگید، چون هر چقدر بیشتر این مسئله سرکوب بشه، این مسئله رو نمیتونید سمت و سوی خوبی رو بهش بدید. حالا در رابطه با اینکه اون چیزی که اینا رو عذاب میده، در رابطه با اینکه چرا خودارضایی میکنن، اینه که نیازیه که اینا دوست دارن به ارتباط با دیگری داشته باشن، وگرنه خودارضایی در جای خودش بد نیست. حتی خیلی کسا پارتنر داره ولی در کنار پارتنرش خودارضایی میکنه، چون یک سری از خانم‌ها یا آقایون رو به من نوشتن که ما پارتنر داریم ولی ما لذتی که از خودارضایی میبریم از پارتنرمون نمیبریم. اینا نشون میده که با پارتنر خودشونم یا با شریک زندگی خودشونم راحت نمیتونن مسائل جنسیشون رو برطرف بکنن. برای همین ابتدا بایستی اینها با روابط خودشون رو وسیع‌تر کنن. این هم به این معنا نیستش که اولش شروع بکنید سریع برید یه خانم دیگه ای رو بگیرید، من خانم میتونم با تو یا مثلا دنبال یه فاحشه‌ای برید که باهاش سکس بکنید. این مسئله عذاب فیدبک منفیشو بیشتر در شما ایجاد میکنه، بلکه شما سعی کنید روابط اجتماعی خودتون رو با جنس مخالف بیشتر کنید. این روابط مختلف خودتون، وقتی شما مثلا فرض کنید میشینید یه کافه ای با یه مردی میخورید، مثلا حالا در یه برای یه زن دارم، یه گفتگوی میکنید، یک گردشی میکنید، چون اینها رو ندارید، همه این نیازهای بدن انسانه، نیازهای خوش شما از شوهر خودتون هم اینو نمیخواید، نمیتونید بگیرید، در خیلی از مواقع این نیازاتون برطرف نمیشه. برای همین میاید این همه اینا فوکوس میشه روی نیاز جنسی. خب بدن شما، چشم شما نیاز به لذت داره، پوست شما نیاز به لذت داره، موی شما نیاز به لذت داره، زبان شما، شما میخواییم با یک کسی بشینید صحبت بکنید، با یکی بشینید نمیدونم مثلا ورزش کنید، شنا کنید، بگردید، حرف بزنید، وقت ده ها کارهای مختلفی که بکنید. وقتی این کارو نمی کنید، این نیاز روحیتون، این کمبود توی شما میمونه و بعد همه رو میخواید که یک پارتنر اینو انجام بده. خب پارتنر به تنهایی نمیتونه همینو انجام بده، خود اونم یه همچین نیازی داره، شما هم انجام نمیدید، بنابراین بازم خیلی وقتا همین دو نفر که با هم دارن زندگی میکنن، طرف میبینه که باز خب اون کاری که اون دوست داره نمیکنه، این کاری که این دوست داره نمیکنه، باز میره باز به خودارضایی متوسل میشه. این زود انزالی هم در واقع یک چیزیه که در همین رابطه پیش میاد. شما از یک مردی که یا زنی که مثلا با همدیگه هیچ ارتباطی رو تا حالا تجربه نکردن، مثل مثلا دو تا زن، دختر و پسری که اصلا هیچ وقت با یه مردی ارتباط نداشتن، یه دفعه شما شب زفاف میخواین یه کاری رو بکنه، یه سنگ بزرگی رو برداره، طرف نمیتونه 25 کیلو رو برداره، یه دفعه میگیم 100 کیلو رو بردار، خب معلومه این حتی اگر برداره یه آسیب روحی توش میمونه. اکثر این زود انزالیایی که مردها دارن از این، اصلا من خودم مواردی رو میشناسم که طرف مثلا تا زنو میدید با دو کلمه بازن حرف میزد اصلا سریع آبش میومد، یا مثلا تو خواستگاری رفته این اتفاق براش میافتاد. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه ارتباط با زن نداشته، تا میدید دست پاچه میشد. مسائل جنسی خیلی خیلی با مسائل روحی اثر داره، اینا نمیتونن یه سکس خوبی رو با هم دیگه داشته باشن. من یه خانمی بود اومده بود دفتر مشاوره من، میگفت من دو تا بچه دارم، من نمیدونم این بچه های من چجوری به دنیا اومدن. میگفت شوهر من 5 دقیقه، اونم گفت اگه تریاک بکشه 5 دقیقه طول میکشه، وگرنه 1 دقیقه. اصلا گفت من نمیدونم این دوتا بچه های من چجوری به دنیا اومدن، و بعد گفت من حسرت اینو دارم یکی منو بغل کنه.
میگفت حسرت اینو دارم یکی منو ببوسه. یه زن دیگه ای بود اینجا، یه خانم خیلی خوشگل، خیلی نازنین، یه خانم افغان اینجا بود. مثلا میگفت من زیبا میشه، حالا 3 تا بچه داشت، شوهرم داشت، میگفت زیبا میشه من عاشق بشم، با یکی مثلا فرض برم توی پارک قدم بزنم دم غروب. اینا رو مثلا حسرتش بود، اینا عشق، اینا ارزاست. وقتی این روابط کلی رو نداره، وقتی میره توی شب تو رخت خواب، مرده فقط میخواد بکنه، زنم میخواد فقط یه لحظه ارضا بشه. این وقتی که مرده نمیتونه، این چون نیازای روحیش برآورده نشده، فردا میاد سر اون سرکوب میکنه، اون یکی هم سر این سرکوب میکنه. نه اون فرد مقصره، نه این فرد مقصره. این وسط هم یه سری سرمایه داری، یه سری این کسایی که دنبال پول هستن، از این نقطه ضعف آدما استفاده میکنن، دنبال این که بیایید چجوری کیرتون رو بزرگ کنیم، چجوری نمیدونم اسپری فلان بزن، نمیدونم طولانی بشه، اون یکی رو باد بزن، اون یکی رو نمیدونم مکش کن، اون یکی رو فلان کن، 100 تا چیز دیگر میاره. بابا خانه از پای بس ویرانه. اینا از نقطه ضعف آدم استفاده میکنن که بیان فقط پول پول پول. من خودم یه آقایی بود 50 سالش بود، اومده بود پیش من، میگفت انواع کارا رو کرده بود، بعد میگفت از بس به من گفته بود زیبا زیبا من دیگه انقدر سکس کردم، بعد دیگه الان، و تلاش کرده بود که همش خودش رو نشون بده که من میتونم بکنم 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 بکنم. بعد میگفتش که حالا هر جایی که میرم، هر زنی که میرم، نمیتونم، کیرم صاف نمیشه، چیکار کنم؟ بعد انواع اقسام تمام وسایلم استفاده کرده. گفت چیکار کنم؟ چه راه حلی داری؟ میدونی من بهش چی گفتم؟ من بهش گفتم تو مشکلت این داروها نیست، این اسپری نیست، همه رو استفاده کردی. 50 یه سن خیلی خوبیه بر من. گفتم تو باید عاشق بشی. عاشق نشدی. تو فقط سعی کردی که بکنی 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 و نشون بدی که تونستی بکنی. این مسئله دقیقا همین نقطه ضعفیه که سرمایه داری و سیستم سرمایه داری هم از این نقطه ضعف آدم ها استفاده میکنه. حالا برگردیم به اون دختره، یا برگردیم به انواع تمام این مواردی که به من مراجعه کردن، که طرف مردم خوب میتونست بکنه، تلم بزدنشون خوب بود، ولی نیاز روحیشو برآورده نمیکرد و این کم بود توش بود. من یک خاطره ای رو دارم از مادرم که به من این حرف رو زده بود. من خیلی درد کشیده بودم به خاطر اینکه احساس میکردم که این جمله مادر من در اون زمانی که من رفته بودم انترن شده بودم، یعنی واقعا این کمبود خیلی زنها رو مطرح کرد با این جملش. یه دفعه به من گفتش که خوش به حالت، خوش به حالت داری میری شبا میشینیم مثلا کشیک میدید. اون موقع خب ما که مثلا تو دانشگاه میموندیم، شبا میموندیم کشیک میدادیم و اینا، خب مثلا موقعی کشیک میشستیم، موقعی که پاز بود یا حالا استراحتی داشتیم، آدم ها میشستن با هم حرف میزدن. و یه دفعه گفت خوش به حالت، میشینید اونجا با هم دیگه کافه میخورید حرف میزنید. انقدر من از این جمله مادرم درد کشیدم، گفتم نگاه کن، حتی این که یه کافه‌ای که بشینه با یه کسی بخوره، این نیاز روحیشه، یه صحبتی رو بکنه. در واقع اینها نیازهای انسان، وقتی این نیازهاش برآورده نمیشه از یک مردی که بهش گفتم بیا برو حالا زن بگیر، خب طرفی که اصلا نمیدونه با زن چجوری حرف بزنه، 2 کلمه حرف نزده، توی خیابون یه دختر رو میبینه اصلا نمیدونه حالی به حالی میشه این زن، و اینو یه دفعه میای میگه بیا برو یه زن دیگر رو بکن. معلومه این زود انزالی پیدا نکن، من کسی رو میشناسم، باور کنی خودم دیدمش. یعنی این وقتی که اصلا من خودم اینا رو، من اینا رو که سرکوب که نمی کنم، من با اینا رو که تحقیر نمی کنم برگردم بگم اینجوریه، یعنی باور کنید اینجوری اومد گفت یه لحظه من به پات دست بزنم. بعد یه دفعه دیدم که گفت شدم، تا به پایم، اصلا من لباس داشتم جد. یه دفعه گفتم چی میگه؟ یا یکی بود میگفتش من 10 سال با زنم ارتباط ندارم، همه هم فکر میکنم من با این ارتباط، میگفتش من آرزو اینو دارم که یه زن رو اینجوری نوازشش کنم.
که من یادم تنها کاری که تونستم چون این ارتباط های نزدیک رو نمیتونستم با یه همچین آدمی برقرار کنم، یا یکی گفتم خب بیا پای من خوب دست بزن، اشکال نداره پامه دیگه دست میزنی، پامو دست زد اون خیس کرد خودشو، من بیام اینو محکومش بکنم؟ این اوج فاجعه جامعه ماست. یا به اون مرده گفتم خب باشه دست بکش به روی صورت من، من چیزی از من کم نمیشه تو دست رو صورت من بکشه، چون مثل اینکه مثلا یه بچه رو اینجوری اینجوری کرد. ولی اینها اوج کمبودهای جامعه رو نشون میده. بعد میگی زود انزالی داره طرف، بریم قرص بگیر، دوای فلان، دکتر علفی اونو میگه خرما رو اینجوری چیز کن، اون یکی رو اونجوری کن، این یکی رو اون یکی رو نمیدونم این فلان و انواع اقسام، اون یکی این چیزا رو میگه، اون یکی میره دعا مینویسه، دعا یعنی جادو مینویسه، انواع اقسام دستگاه های مختلف میگیره، اون یکی میگه که بیا مکش کن، یک اسپری بزن، قرص ویاگرا بخور. شما می چقدر قرص ویاگرا رو خوردم؟ من ایران بودم یه بار اومدم به من گفتم بیا از جواز پزشکیت استفاده کنیم اینا رو وارد کنیم خیلی سود داره، گفتم من دنبال این سود نیستم، من اگه یه مقاله بنویسم تو این رابطه بالاترین سود رو برای من داره تا اینکه من بیام اینجا از بین این مشکل مردم تو این رابطه من بخوام یه استفاده ای رو بکنم. می‌بینید مسئله زود انزالی و مسئله جغ، یا حالا جغ اون آقا گفتی اول جغ بگو، یا مسئله خودارضایی، اینها نشانه های کمبودای جامعه ماست. خب تو خواهر داری، مادر داری، الان یه خانمی درست قبل از این قبل درست چند دقیقه قبل از اینکه من این لایو رو شروع کنم به من گفتش که من متوجه شدم مادر من یه دوست پسر پیدا کرده، من آیا بهش بگم یا نه؟ گفتم خب معلومه، برو بگو، برید در این رابطه ها صحبت کنی، مادرت دوست پسر پیدا کرده، خب برو باهاش صحبت کن، پدرت یه دونه نمیدونم دوست دختر پیدا کرده، اصلا من خودم به پدرم و مادرم گفتم بیایید من همه دوست دارم منو معرفی کنم، بشینید اصلا باهاشون دوست بشید، حرف بزنید. اصلا هر انسانی، هر ببینید شما بعضی وقتا یک کسی میاد صحبت میکنه، حتی صحبت میکنه با یه زن دیگه ای، کلی ارضا میشه. خب این فضا رو ایجاد بکنید، این کافه رفتن، این قدم زدن ها، این کوه نوردی، چرا بچه هایی که روشن فکرتر هستن، اجتماعی تر هستن، این مسئله شون کمتره؟ شما دنبال اونجا دیگه این نیستی که حتما بگی من ارضا، اصلا طرف میگه ارضا بشه نشه، من ارضای روحی شدم، حتی دستشو گرفتم تو دستم. خانه میگم وقتی از پای بست ویرانه، ما میاییم یک کسی رو اینقدر تو محدودیت نگه میداریم. خب بابا شما از خودتون شروع کنی، خواهرت لازم هم نیست، واسه همینه که تا یکی رو میگی که من الان مثلا با یکی دوست شدم، میگه کردت؟ کردت؟ یا دختره میگه که مثلا فرض کن من یه دوستی دارم، هان رفتی دادی؟ فلان کردی؟ بهمان کردی؟ بابا رفتیم کو؟ رفتیم گشتیم، رفتیم نشستیم، تمام این فضاها که ایجاد بشه نیازهای روحی آدم، اون پسرها، چرا خیلی از این پسرها اصلا نمیتونن حرف بزنن، با یه دختر میخوان صحبت کنن به تته پته بیافتن، خب معلومه دیگه. چرا این مسائل اینجوری توی این جوامع نیست؟ وقتی تو از کوچیکی با پسر با دختر توی رابطه طبیعی میری جلو، خب یه بخشش هم یه دفعه مثلا میبینی خودارضایی میخوای بکنی، مگه خودارضایی ما هیچ کدوم نکردیم؟ هممون کردیم، خب یه بخشی از خودشناسیه. من بایستی وقتی که من میخوام دست مثلا به یه بومانی بچه دست به کسم میزنم، تخ یه دونه دست به کتک میخورم، خب من میگم خب این مسئله چیه؟ این چی شد؟ چجوریه؟ خب یه به طور شرطی میشم تو این رابطه، شرطی میشم و میترسم از این که، و بعد به عنوان یه بچه میگم که این چیه اونجا که من نباید دست بزنم؟ خب میترسم دیگه که مثلا دست بزنم دوباره مثل اون سگ پاولوف که شرطی شده بود که با توجه به اون بزاقش میومد وقتی که صدای زنگ، اونا دیگه همه تون تو مدارس خوندید دیگه، انسان هم با یه همچین رفتارهای شرطی میشه. خب یه
اینو شما خواهر کوچیک دارید، برادر کوچیک دارید یا فامیلی دارید، فضایی رو ایجاد کنید اونا بیان قشنگ حرفاشون رو بزنن. اگه طرف مثلا هی زشته، ببینید یکی که نمیدونم مثلا داره خود ارضایی میگه با دودولش بازی میکنه، خب بذاری بازی کنه، چقدر دیگه میخواد بازی کنه؟ آخه میخواد بشناسه، خب ببینه سوال داره، بگو چیه، مثلا خارش داره یا چیه، دوست داره؟ میگه نه خارش نداره، دوست دارم. اشکال نداره، خب داری میشه میبینی نگاه میکنی. بعد مثلا فرض دیگه این مسائلی اینجوری پیش نمیاد که توی این برنامه هایی که شما الان توی این کلیپ هایی که من دارم پر میکنم از این آدما که میبینن همش مخفی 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 رفتن توی توالت مثلا به هم دیگه مثلا کیراشون رو نشون بدن یا نمیدونم یه کاری رو بکنم فلان بکنم، خب اینا سرکوب میشه. خیلی از این مسائل هم اینم به شما بگم، خیلی وقتا خودارضایی از یه فشار روحی میاد. فشارهای روحی رو انسان خیلی وقتا با روابط جنسی رفت میکنه. خودم که به یه موقعی میدیدم اصلا هیچ فکر جنسی هم نداشتم، و یه دفعه مثلا فرض کنید یک نامه ای اومده یا یه خبر بدی شنیدم، یه دفعه دیدم که به هم ریختم، همون موقع یه حس خودارضایی ایجاد شده. یعنی که من بدن من میخواست این فشار رو دفع بکنه و باید بهش اجازه بدم. من توی این کتاب زینب نوشته بودم موقعی که کنکور داشتم بعضی وقتا در طول روز 20 بار 30 بار من خودارضایی میکردم. اون موقع اعتقادات مذهبی هم داشتم، هی میگفتم که نباید این کارو بکنم، نباید این کارو بکنم، نباید، هر چی نباید بیشتر میگفتم بیشتر این کار انجام میشد. خب این رو هم به عنوان این که بگید، مثل اینه که مثلا در یه موقعی فشار روحی انسان باعث میشه که انسان متوسل بشه به یک رابطه جنسی. حالا وقتی با یک کس دیگه ای که پارتنرش هست نیست، خب میاد به خودش و این رو هم بعضی وقتها پیش میاد و این رو هم باید بگیم خب باشه دیگه، بذاریم مثلا این فشار روحی بره. یک کسی نوشته نیم ساعت طول میکشه، نمیدونم نیم ساعت چی چرخ زدنش طول میکشه، اگر خودارضاییش نیم ساعت طول میکشه اون دیگه خیلی بود. من که خودارضاییام 30 ثانیه هم بیشتر طول نمیکشه. چرا؟ اینایی که میشینن فیلم ها، من یه توصیه هم به شما بکنم، من خودم در رابطه با فیلم های پورنو، فیلم های پورنو چون این گفت نیم ساعت طول میکشه، این قطعا باید بشینه یک کاری رو بکنه که یواش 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 خودش رو تحریک بکنه. من خودم فیلم های پورنو نگاه نمی کنم و کشش هم بهش ندارم، به خاطر اینکه اینا یه چیزای مصنوعی هستن و اثر خوبی روی من نمیذاره. و فیلم پورنو هم فقط و فقط به کسایی توصیه کردم، یعنی به پایین ترین قشرهای جامعه من فقط با توصیه کردم. نمیخوام بازم اینجا مثلا بگم نمیدونم افغان یا ایرانی یا فلان، اینا خیلی وقتا توی برنامه های ما یه همچین مسائلی پیش میاد، یعنی توی کشور ما توی روابط ایرانی ها هم یه همچین چیزی هست. ولی من یه دوست افغان داشتم، همیشه هم فاحشه خونه میرم تا پولش تموم بشه، بعد شبا هم مسجد میرم. خیلی بامزه بود، هیچ کسی هم اینو قبول نداشت، هیچ زنی، تنها زنی که با این ارتباط داشت من بودم و اون هم که بهش هم گفته بودم احمد اگر درست برخورد نکنی همین منم از دست میدی. و من هم مدت اینو بیرون میدیدم، از بس این آدم حشری بود و از بس در رابطه با زن بلد نبود برخورد کنه. یعنی فکر میکرد که تا یه زن رو دید باید بهش حمله کنه. چندین بار بهش گفته بودم ببین به من دست نزن، اگر اینجوری بکنی ببین من نمیخوام یه چک بزنم تو گوشت، من نمی کنم این کارا رو، ولی این کارایی که تو میکنی باعث میشه که زنهای دیگه ازت دور بشن. حالا کار ندارم که به هر حال به یه جایی رسید، یواش یواش حتی اومد خونه من و یکی از دوستای نرمال در یه اندازه ای که بتونه بیا توی خونه آدم رو با یه زن بشینه به اونجا رسید حداقل. ولی یه مسئله ای که این آدم داشت، ما خیلی تلاش کردیم، من تنها کسی بود که من به این گفتم که فیلمو پورنو ببین. چرا؟ و خودم هم براش چند تا فیلم پورنو تهیه کردم، به خاطر اینکه این همیشه فقط کردم بلد بود. یعنی ما چقدر روی این کار کردیم که بابا میری این همه بچه دار نشو، این همه چیز نکن،
با زن فقط مثل یه حیوان برخورد نکن. که من یک بار که بهش گفته بودم بابا زنت اگر یه موقع نخواست تو چی میگی؟ اینقدر با تعجب برگشته بود، گفته بود مگه میشه زنم نخواد؟ یعنی واقعا زن رو به عنوان یک گاو میدید، یا یه چیز که مثلا اصلا مگه زن حتی میتونه؟ اینقدر براش عجیب بود که زن مگه میتونه نه بگه. من به این گفته بودم که بیا فیلم پورنو ببین. میدونی چرا این فیلم پورنو به تشویقش کرده بودم ببینه؟ چون تو فیلم پورنو که دیده بود اومده بود میگفت زیبا خانم میدونه چیه، من تازه میفهمم که زنام حس دارن، زنو باید بوسید، زنو باید نوازش کرد. گفتم بابا حداقل اونا رولش رو بازی میکنن یه ذره، که تو این فیلم ها برای اینکه زن مثلا به عنوان یه زن به هر حال حتی بازیشم که دارم میخوام بکنم باز بد نبود دیگه. من به این گفتم بابا این فیلم پورنو حداقل نگاه کن ببین زنت هم باید ارضا بشه، زنت هم باید نوازش بشه، زنت هم حتی میبوسه بود دست به موهاش بگه، فقط همین که بری بیفتی روش بکنی که نیستش که. منظورم من ولی در این رابطه که واقعا فیلم پورنو فقط برای، یعنی برای اخشار بسیار بسیار پایین است. البته خب ما خیلی آدمای تحصیل کرده و سطح بالام توی همین افغان ها داریم، ولی خب این فردی که حالا من شخصا برخورد کرده بودم یعنی واقعا از یه قشر پایین اونجا بود، که یعنی اصلا در یک ارتباط خیلی ساده با زن هم یعنی ازش عاجز بود. خب این فرد وقتی که میاد میشینه، خب به این باید گفتش باشه برو حداقل دو سه تا فیلم پورنو نگاه کن ببین که چجوریه، که اتفاقا یکی از کارهایی هم که من کردم داد چه به من گفته بود که من دوست دارم زیبا خانم با تو ببینم. گفتم این کار کاره خیلی شاخته. من گفتم چی کار کنم که من هم با این ببینم که چی کار باید بکنم؟ گفتم من نباید با این تنها باشم، این آدم واسم این یک میکسی درست کردم از یک فردی که دو سه نفری جمع کردم که به هم میخوردن، گفتم ما چند نفری با هم نگاه میکنیم که تو اونجا جلوی کسای دیگه بتونه خودشو کنترل بکنه تا یاد بگیره که حتی فیلم پورنو رو در حضور یک زن که نگاه میکنه این نیست که این زن رو باید روش بپره، و این زن حالا چون تو کیرت صاف شده باید حتما این کیرت توی سوراخی برسه، اونم سوراخ یه زن. به هر حال منظورم اینه که شماهایی که میشینید اینجا و فیلم پورنو رو مرتب نگاه میکنید، من توصیه میکنم خودتون بدونید که این مسئله مال قشر پایینه. واقعا بهتون بگم فاحشه خونه های کشورهای اروپایی 99 درصد مشتریاشون فکر میکنین کیا هستن؟ این خارجی ها، این شرقی ها و کسایی هستن که کمبود دارن. شما فکر میکنید که مثلا یک، من خودم ندیدم، البته من فاحشه خونه نرفتم، ولی کسایی که باهاشون برخورد کردم و میدونم مثلا دوستامو که نگاه میکردم مثلا نبودن که اینها بخوان فاحشه خونه برن. خب پس این بدونید خودتون این یه سیگنالی باشه، کسی که یه هی فیلم پورنو نگاه میکنه بگه من کجای کارم اشکال داره، من کجای کارم اشکال داره که تو رابطه اجتماعی. ببینیم فیلم پورنو برای یک آدم پریمیتیو، یه آدم بدوی تو رابطه با سکس بد نیست، واقعا بد نیست. شما نگاه کنید کشور افغانستان کشور اولی توی پورنو، تو فیلم های پورنو، به خاطر اینکه واقعا ارتباط درست و خوب و طبیعی بین زن و مرد وجود نداره که بگن بخندن صحبت کنن بشینن مثلا یه، بازم این در کشوری مثل ایران بیش بهتر از افغانستانه، باز در کشور مثلا کشورهایی که همینطور میاد به سمت اروپا باز بیشتر. خب و متاسفانه کشورهای اسلامی مثل کشور ماها که داره اینو القا میکنن، این مسئله با مسئله اسلام تشدید میشه، در حالی که یک رابطه راحت، یک رابطه صمیمانه، یک رابطه خوب بین دو تا جنس مخالف میلد میکنه، میلد یعنی ملایم میکنه اون حس جنسی رو، اون فشار جنسی رو خود ملایم میکنه. شما احساسات جنسیتون رو در از فشار روی کیر
و یاکوز میاره رو کل بدنتون، اصلا یک دست به موی شما دنیایی بهتون کیف میده. یک نگاه، یک نگاه، یک کلام. من خودم توی اون کلیپم گفتم یک بار با کلمه جان دوست پسر خودم از یه فاصله 5000 متری به من، 5000 متری که نه، 5000 کیلومتری، من اون ایران بود اینجا بود، به من گفت، اصلا چنان احساسی به من دست، اصلا من افتادم از روی صندلی. یعنی آنچنان این موجش قوی بود، آنچنان عاشقانه بود، آنچنان قشنگ بود. بعضی وقتا اصلا مثلا میگفتم خب پس دو تا کلامه تا 100 تا شب زفاف قشنگ تره. خب این یعنی چی؟ یعنی این ارضای جنسی که فقط این نیستش که بگم آقا من یه متر نمیدونم آبم اینجا پرید، کیرم اینجوری 25 سانت، نمیدونم چی چی سانت، از اینایی که یاد تمام این دوستان میاد که وقتی اینا رو میگم یاد خاطراتی میفتم که بچه هایی که میان میامدن اینجا با همه انواع چیز تیرا اسماشونو یاد اونا میفتم که با این برنامه هایی که میابدن میامدن که من اصلا آدم احساس میکنه که اینا چقدر جهالته، اینا چقدر جهالته و چقدر دید کم، محدود، بسیار محدود. خب این مسئله باعث میشه که شما لذتتون هم محدود میشه. ولی وقتی که میگی که یک رابطه عاشقانه پیدا میکنی که اصلا دیگه اصلا به این فکر نمیکنی که آقا حالا کی انزال شدی، نمیشه، اصلا خودش به وجود میاد. تمام بچه هایی که الان خود ارضایی دارن و میدارن این فیلم های پورنو رو نگاه میکنن یه علامت سوال برای خودشون به وجود بیارن. من در روابط اجتماعی چه کمبودی دارم؟ چرا من نمیتونم با یک دختر حرف بزنم؟ چرا مثلا فرض کنند دختر خالی من که باش بزرگ شدم میاد اونجا من سرخ و سفید میشم، چی چی میشم، اینجوری میشم؟ اینا علامت هایی باشه اینا رفت بکنی. بعد میان اینا فکر میکنن و چون متاسفانه تو جامعه ما هنوز زن برای مرد سمبول سکسه. یکی رو میخوای بیای باش ارتباط برقرار کنی، میری میگی که من میتونم باهات باشم؟ بابا هنوز نه بداره نه بباره. میتونم باهات باشم؟ میتونم باهات سکس داشته باشم؟ خیلی دلم میخواد برم بکنمش. بابا تو از یک ارتباط خیلی ساده باهاش عاجزی. خب انتظار فکر نمی کنی که تویی که هنوز نتونستی یک روز با این آدم حرف بزنی، باهاش یه ارتباط درستی برقرار کنی، تا بری وارد بشی سری آبت بیاد، سری اصلا به قول معروف این ترسی که دارید که ای وای کیرم صاف نشه، کیر صاف نشه اصلا. شما تو یک رابطه طبیعی بری جلو، اصلا این زرگه ها، این نگرانی ها از بین میره. همه اینا به خاطر اینه که من برم به اون دختر، دخترم فکر میکنه که مثلا فرض کن آره اینا دیگه مرده باید بتونه خوب بکنه، اونم همینطور، اونم برای توی این فضا رفته، این اونو تحقیرش میکنه، اون اینو تحقیرش میکنه، هر دوتاشون هم میمونن. اینه که شما هزاران زن و شوهرهایی رو دارید که طرف شوهر داره ولی لذت نمیبره، زن داره لذت نمیبره. خب بابا برو بگو حرف بزن و بگو بابا من میخوام روابط دوستانه پیدا کنم. این رو بفهمید که علتش در اینه که ما چرا، من مثلا اینجا دوستان که میان اصلا اینقدر ما میشینیم صحبت میکنم، بعضی وقتا اصلا لذتی میبریم از همین صحبت هامون که از همه لذت های جنسی بالاتره. باور کنید خیلی وقتا انسان ممکنه یک صحبتی با یک کسی بکنه، یک لذتی ببره که از اون جنس نمیبره. خب همین ها کمبودهای ماست. دوستای من که میان اینجا اولین کسی اصلا فکر میکردن حالا منو میبینن وای حالا دیگه باید، بعد از یه مدتی اصلا طرف میگه زیبا من کناره چقدر خوب میخوابم،
من میدونی چند تا مرد بودن اومدن گفتن زیبا ما زن زیادی رو تو زندگیمون بودن که ما اونا رو کردیم، ولی ما بهترین شب رو با تو داشتیم، در کنار تو داشتم و نکردم و تونستم و دیدم ای میتونه انسان در کنار یه زن قرار بگیره و نکنتش، وقتی نه اینکه به زور نکنتش، نه اینکه به خودش تحمیل کنه، وقتی حسی نیست خب نمیکنه، اشکالی نداره. من فردا نمیام به اون بگم دیشب کنار من خوابیدی تو نتونستی بکنی، خب این چرته. اتفاقا از اینکه ما که من خیلی مردایی که میمدن سراغ من میگفتم یاد بگیریم در کنار هم قرار بگیریم، در کنار هم خودم بهشون پیشنهاد میکردم مثلا بیا خونه من بخواب، بعد فکر میکرد که اگر بیاد یعنی که پیش من میخواد بخوابه، گفتم عزیز من اول تمرین کن برو توی اون اتاق دیگه بخواب، بذاریم موج تو و موج من با هم دیگه آشنا بشه، بعد کنار هم اصلا قرار بگیریم. حتی زندگی برهنه رو من با یه سری تجربه کردم، زندگی برهنه، شما با یه کسی برهنه باشی کنارش بری، چرا توی مناطق لختیا مرد و زن رو هم نمیپرن، راحت هم طرف و ما ایستادیم، این تیرو اونو میبینه، این کس اونو میبینه، بهش نمیپره، چرا اونجا این مسئله نیست؟ خب وقتی که شما اینها رو با هم دیگه داشته باشید، تجربه بکنید، من همین تو زندگی درمانیم اینا رو یاد دادم یه و تو زندگی درمانی با اینها اینا رو تجربه کرد، اومده مرده گفته وای من بهترین شب زندگی مو داشتم، بهتون بگم چند تا کنار من خوابیده، برگشته گفته اولین زنی که من کنارش قرار گرفتم و تونستم با هم کنارم خوب بخوابیم، نه اینکه حتما هم دیگر رو بکنیم. آخه دیگه زن و مرد کنار هم قرار بگیرن مگه میشه هم دیگر رو نکنم؟ این حرف ماست، این منطقه ماست، بله میشه و شاید همونم خیلی خیلی لذت بیشتری رو بده، همونم خیلی لذت بیشتری رو بده. لذت فقط در کردن نیست، بعضی وقتا در نکردنه، در احترام، در ارزش، در این که بذاریم من حس تا کجا میره. من خودم یه موقعی به یه مردی بود تو اسپانیا، حالا هر دفعه که با شما صحبت میکنم یه خاطرات یادم میفته، تو اسپانیا از یه مردی خوشم اومد، رفته بودم اسپانیا، خیلی رو صبونه میخورد، من خیلی خوشم اومد از این، گفتم خب من اگر به این احساسم رو نگم عقده میشم و باید حتما بگم. شبش خواب دیدم که من اینو بوسیدم، صبح رفتم سر صبونه همه نشسته بودن و اینا، یه دفعه گفتم مانفره میتونی که من شب خواب دیدم که خواب دیدم از تو، حالا همه اینجوری نگاه کردن، بعد گفتم من تعجب میگردن یه زن اینجوری بگه، اونم یه زن ایرانی، گفتم آره من خواب دیدم از تو که تو رو بوسیدم، بعد نگاه کرد، بعد گفت و تالیت زن آلمانی هم به من اینجوری نگفته، خب من بهش گفتم اینو، بعد گفتم البته خب واقعیت با خواب خیلی فرق میکنه، من دوست دارم اینو در واقعیت با تو تجربه کنم، من بهش پیشنهاد دادم، خیلی براش عجیب بود، بعد خودم بهش پیشنهادم اگه دوست داشته باشی من میام توی اتاق تو، خب من رفتم تو اتاق این و قبول کردم، من رفتم توی اتاق این، خب شاید فکر میکرد خیلی، من خودم هم نمیدونستم مثلا چی پیش میاد، من میخواستم فقط عقده ای نباشم نشم و اگه خواد دوست دارم اینو ببوسمش ببوسمش، من بوسیدمش، وقتی بوسیدیم کنار تختامونو آوردیم کنارم و قرار گرفت کنار و ما با هم، من اینو که بوسیدمش دیدم حسم رفت، دیدم در واقعیت یه چیز دیگه بود، خب تو خوابم در واقع همون بود، بوسیدم بود، یه لذتی بود، بعد گفت همین؟ گفتم آره همین دیگه، بگیریم بخوابی. یه دفعه گفتش که چه جالب، چه زن جالب، گفتم خب حس من تو این، اونم که دو ساعت شروع نکرد روزه بخونه، آقا حالا من کیرم صاف شده تو باید فلان، که چرت و پرتا این چنینی شروع نکرد که،
برای من روزه بخونه، که برای من باید خدمات بدی، چون مثلا فرض کن که کنار من قرار گرفتی، احترام گذاشت، گفت خب این تا اینجا اومد، منم تا اینجا اومدم، منم تا اینجا هم تمومش. مگه فکر میکنی کم ارزشیه؟ یه خاطره قشنگ برای من شد، یه خاطره قشنگ برای مانفرد شد، یک رابطه، یک ارضای روحی شد. حالا من باید فردای بهش میگفتم تو نتونستی بکنی، اونم میگفتش تو هم یه زن مثلا فلان هستی. آره میتونیم مثل اینا، مگه کم به هم دیگه بلدیم فوش بدیم؟ ولی انسانی که فرهنگش به هم دیگه ارزش قائل بشه، احترام قائل بشه، این کارا رو نمیکنه. فرداش هم با هم دیگه نشستیم قشنگ صبحونه خوردیم، یه شب دیگه من نرفتم دیگه پیشش، نرفتم تو اتاقش، ولی خب عقده خودم برطرف شد، اونم به من ارزش قائل شد، دوستیمون هم ادامه پیدا کرد. حالا می‌خواستم جرق بزنه اونجا، اگر بوده یک بار دوست پسر خود من وقتی دید حسی من نه حس من بیشتر نمیره، گفت من اجازه دارم کنار تو خود ارضایی کنم، فقط اجازه میدی که دستم روی شکمت بذارم؟ میشایل که توی این کلیپ میشایلم گفتم، گفتم آره در حد این که دستتو روی شکم من بذاری بذار. قشنگ دستش رو شکم من گذاشت، خود ارضایی کرد، اشکالی نداره. ببین انسان ها اگر با هم دیگه ارتباطشون، من به ارتباطشون با ارزش گذاری به هم دیگه بشه، احترام به هم دیگه بشه، این مسائلی که ای وای من حالا زود شدم نشدم، من وقتی ببینم من نمیتونم یه کار رو بکنم، خب خودم پیشنهاد میکنم به دوستم، میگم خب ببین اگر کسی دیگه ای میتونه این نیاز تو رو برآورده کنه، چرا نباشه، این کارم انجام میدیم. این کاریه که ما همه با هم دیگه میتونیم راحت، ولی خب من میخوام، من شوهرم رو میخوام نگه دارم، شوهرم باید برای من باشه، نبایدم کار دیگه با کس دیگه ارتباط داشته باشه. خب معلومه دیگه، خب نمیخوای نیازهای، نه نیازهات باش مچه، نیازهای کلی روحیتون برید. همه اگر همه ماها، همه این زنها فضایی باشه که نخوان که آخه باید ما همیشه پوز بدیم دیگه، من شوهرم اینجوری کرده، من نامنانم فلان کرده، باید حتما بگیم چه شوهر من کیرش فلانه، بکنش اینجوریه اونجوریه اونجوری، تا اینا رو به عنوان که مثل مرسدس بنزمون به رخ دیگران بکشه. بابا اگه بیا بگی نه این مسئله رو دارم، من نمیتونم، شاید یه دفعه مثلا فرض اونم بگه منم این مسئله رو مشکل رو دارم، اونم بگه من، خب این یکی مشکل اون یکی رو حل میکنه، اون یکی هم مشکل این یکی رو حل میکنه. من خودم به دوستای خودم، دوست پسرای خودم میگفتم بابا کاری که من نمیتونم بکنم، خب برید با دوستای دیگه انجام بدید، چه اشکال داره؟ اون موقع میبینی نه مسئله خودارضایی مطرح میشه، چون خودارضایی موقعی هستش که تو یک کمبود رو با در روابط اجتماعی نمیتونی برقرار کنی، مجبوری که باید خودت انجام بدی. دهنت سر. خب مرسی، استفاده کردم نوش. بعد ببینید اگر بحثایی در رابطه با مسائل جنسی رو که من دوباره میخوام بازم این حس ایجاد بشه بیایم مطرح کنیم، اینقدر مثلا میخوام یه با چند موردی همینطور بیام در رابطه با مشاوره های جنسیمو، مشاوره هایی که در رابطه با جنسی هست بیام مطرح کنم، مثل همین خانمه، این خانمه که گفته بود من شوهر دارم نمیدونم دوتا بچه‌م رو چجوری ببوسم، حسرت اینو دارم که کسی منو ببوسه، من بغل کنه. اتفاقا یه آقای گفتم خب بغل کن، هر کی رو که میبینی بغل کن. بعد میگفت تو یعنی میگی به غیر از شوهرم کسی دیگه رو بغل کنم؟ گفتم آره بغل کن، ببوس، این نیازی که شوهرت نمیتونه برآورده کنه از جای دیگه برآورده کن، بگو، علنانم بگو، راحتم بگو، برو جلو، مثل میخوای با یکی قدم بزنی، میخوای با یکی بشینی و اینا رو بگی، دوستیاتون داشته باشی، یه دفعه میبینی اصلا فیدبکش برمیگرد، شوهرتون هم حفظ میشه، باور کن شوهرتون هم حفظ میشه، وقتی شما روحی خوبی داشته باشید به همون شوهرتون هم میرسه، به شوهرتون فشار نمیارید دیگه، شوهرتون هم به شما فشار نمیاره که زن تو برای من این کارو بکن. خب این روابط رو یه مقدار تو مغزاتون، تو فکراتون بگی، هیچ اتفاقی نمیافته. اگه قراره که من مثلا با یه کسی دیگه، شوهر من یا دوست پسر من با یکی دیگه آشنا بشه، رابطه ما به هم بخوره، خب بابا بس زودتر به هم بخوره دیگه، زودتر به هم بخوره.
اگه قراره که مثلا من دوستم با ایکسی آشنا شه، خب پس خودم آشناش کنم دیگه، ببینم چیه. زیباشون راجع به LGBT بگو. ببینید LGBT رو من یک باید در رابطه با این گرایش همجنسگرایی هم باید یه جلسه دیگه ای گذاشت که اصلا خود همین همجنسگرایی و اینکه گرایشات که اصلا از خودم چه جوری بوده، چه جوری این گرایش اصلا با کسایی که آشنا شدم، ترس های خود من چی بوده. اصلا یه داستانی تو این رابطه دارم براتون بگم، اگه دوست داشتید برید بخونید. نرمین یه دختر 17 ساله بود که عاشق من شده بود، من 35 سالم، به عنوان مشاوره اومده بود که مادرش گفته بود این دختر من همش عاشق دخترها میشه، بعد تو جریان مشاوره عاشق من میشه. حالا من چنان وقتی فهمیدم این عاشق من شده بود انقدر ازش ترسیده بودم که انگار فکر میکردم چه، بعد اونجا فهمیدم که هنوز خیلی مونده روان درمانگر بشم، اول باید خودم رو روان درمانی کنم. یه دختر 17 سال تا میمد به من دست بزنه اینجوری یا به موام دست بکشه میلرزیدم. مثل چی میلرزیدم؟ اینو توی کتاب زینب اگه دوست داشتید برید بخونید، یه بخشش در رابطه با همین نرمینه که به من آشنا شده بود از مادرش معرفی کرده. زیبا جون چند تا مدرک داری؟ یه مدرک پزشکی دارم، یه مدرک که الان هم هیچ به دردم نمیخوره، یه مدرک هیپنوتیزم داشتم که مستر از آمریکا برام فرستاده بودم که اونم هیچ استفاده ای نکردم و در واقع هیچ مدرکی الان ندارم که قابل استفاده باشه. مدرک یه گواهی نامه دارم اونم استفاده نمیکنم. 10 سال اصلا رانندگی نمیکنم. عاشق این بودم که دوچرخه برونم، از بس که تو ایران رانندگی کرده بودم. وقتی که اینجا گواهی نامه گرفتم گفتم فقط گرفتم که مدرک داشته باشم، وگرنه نمیخواستم که اصلا فقط نشون بدم بگم که بابا ما هم شافن کردیم، یعنی موفق شدیم که این کار کردیم، وگرنه اصلا از رانندگی الان فکر کنم رانندگی کنم یه ذره این ور اون ور یه چند بار ترمز و یه ذره از بس که رانندگی نکردم. به هر حال مدرک هم زیاد بودن ولی بدون استفاده. دکترای جندگری داری؟ اگه این دکترها رو که داشته باشم که خیلی عالیه. اگه این دکترات بابا فکر میکنه این دکتر جندگری جنده شدن دکتراش آسونه، طرف باید همه فن حریف باشه، که من هنوز در رابطه با این مسئله خیلی خیلی کم بود دارم. به هر حال از حضورتون ممنونم و بای بای.